مقاله 81 فدرالیست رو ادامه میدیم. That there ought to be one court of supreme and final jurisdiction is a proposition which has not been and is not likely to be contested. باید یه دادگاه عالی داشته باشیم و این مسئله رو هیچ کسی باهاش همچین مشکلی نداره. The reason for it have been assigned in another place. راجبش رو جای دیگه صحبت کردیم. And are too obvious to need repetition. و دیگه اصلا انقدر واضحه که احتیاج نیستش راجبش زیاد حرف بزنیم یا تکرار بکنیم. The only question that seems to have been raised concerning it is whether it ought to be a distinct body or a branch of legislature. تنها ایراد مهمی رو که اصلی رو که از این گرفتن میگن آقا این باید این خود دادگاهه مجزا باشه، مستقل باشه، یا باید یک قسمتی از قوه مقننه باشه، قسمتی از کنگره باشه. The same contradiction is observable in regard to this matter, which has been remarked in several other cases. The very men who object to the Senate as a court of impeachment on the ground of an improper intermixture of powers advocate, by implication at least, the propriety of vesting the ultimate decision of all causes in the whole or in the part of the legislative body. میگه همونایی که به ما ایراد میگرفتن چرا که وقتی میخوای یک کسی رو از کار برکنار بکنی، ایمپیچ بکنی، و حرف میزدن چرا این قدرت رو دادی به دست نمیدونم سنا و کنگره و سنا و مجلس نمایندگان اینا، همین الان همین هم دارن به ما ایراد میگیرن که چرا دادگاه رو اصلا نمیذاری یه مقدارش دست مجلس نمایندگان باشه یا سنا باشه. میگه همونا همین ایراد از ما میگیرن. The arguments or rather suggestions upon which this charge is founded are to this effect. The authority of the proposed Supreme Court of the United States, which is to be a separate and independent body, will be superior to that of the legislature. یعنی این دادگاه عالی، این قوه قضاییه که شما دارید راه میندازید، این کسایی از ما ایراد گرفتن میگن این که اصلا پرقدرت‌تر از قوه مقننه است. خب این چه کاری شما کردید؟ تو اون زمان هم همینجوری که توی مقاله‌های گذشته گفتیم، اون زمان چون تازه انقلاب کرده بودن میگفتن که قوه مقننه کسایی رو که ما به نمایندگی انتخاب کردیم اونا باید بیشتر قدرت رو از دست بگیرن، چون دیگه از اون برنامه‌هایی که پارلمان انگلیس و شاه انجام داده بود دلخور بودن، تازه انقلاب کرده بودن دیگه. حالا میگفتن قدرت، بیشترین قدرت باید دست چی باشه؟ دست state legislature ها باشه، یعنی دست مجالس ایالتی. و میگه این دادگاه عالی که شما میخواید بذارید اصلا یواش یواش تمام قدرت رو میکنه تو حلقومش رو میبلعه، دیگه هیچ کسی دیگه هیچ کاری نیستش که. The power of، اینجا خیلی مهمه این قسمت این جمله، the power of construing the laws according to the spirit of the Constitution will enable that court to mold them into whatever shape it may think proper, especially as its decision will not be in any manner subject to the revision or correction of the legislative body. This is as unprecedented as it's dangerous. In Britain, the judicial power، همینجوری ادامه میده،
خب این قسمتی که گفتم خیلی مهمه، این همون خطی بود که گفت the power of construing the laws according to the spirit of the constitution. ببینید قانون اساسی الان توی آمریکا مخصوصا توی این 30-40 سال گذشته واژه هایی میندازن که میگن ما لیبرالیم، ما کانسرواتیویم، ما strict constructionist هستیم. strict constructionist همون لغت construction از همون construe اینجا میاد، یعنی ما قانون رو که میشینیم نگاه میکنیم، قانون اساسی رو نگاه میکنیم و یه قانون دیگر رو در مطابقت در مقایسه با قانون اساسی نگاه میکنیم، ما خیلی لغت‌ها رو، واژه هایی که استفاده شده، معنی دقیقش رو خب در نظر میگیریم. یعنی strict constructionist، خب یعنی باید ببینیم که اون زمان چی منظورشون چی بود این قانون اساسی رو نوشتن و ما وقتی strict constructionist هستیم خیلی خشک و خیلی محکم نگاه میکنیم این قانون اساسی رو و میگیم بایستیم با معنی اون زمانی که تازه نوشته شده بریم و قدرت زیادی به جاهای دیگه دولت ندیم، به قسمت‌های دیگه دولت. میگه کجا معلوم که این دادگاه عالی نیاد و فقط با اسپریت این کانستیتوشن سر کله بزنه و اونو مد نظرش بگیره. حالا توی انگلیسی که یواش یواش یاد میگیرید و اینا میرسید به جایی که میگه the letter of the law یا spirit of the law. letter of the law یعنی این لغت چی گفته، اصلا خودش چی گفته، معنی واژه‌ایش چیه، معنی لغویش چیه. ما باید به اون بچسبیم و به هیچی دیگه اهمیت ندیم. یکی دیگه میاد میگه نه spirit law هم باید ببینید قانون اصلا برای چی نوشتن، دیده وسیع تری داشته باشی و انعطاف پذیر باشه دیدت. خب پس اینجاست که میگه نه، ما اگه اجازه بدیم این دادگاه عالی همه کاره بشه، میاد قانون اساسی رو فقط اسپریتش رو نگاه میکنه، لترش رو نگاه نمیکنه، معنی لغوی و اولیه‌اش رو نگاه نمیکنه، میاد میگه خیلی خوب ببینیم این جو اجتماعی و فرهنگی چی بوده، اونجوری ما بشینیم اینو تعریف بکنیم. میگه وقتی که از این اسپریت کانستیتوشن استفاده کرد، با این حس اجتماعی و قانونی دید قانون اساسی انتخاب کرد، این یواش یواش اصلا میگه که قوانین ایالتی که شما دارید بیخیال، به درد ما نمیخوره. میگه ما قانون اساسی رو طور نوشتیم که قوانین دولت‌های ایالتی بهش احترام گذاشته بشه. شما احتمال داره با این قانون اساسی بیای و همه چیزو به هم بریزی و اصلا دیگه محلی نذاری به این قوانین ایالتی. بعد که میاد راجع به بریتانیا و ایالت‌های مختلف صحبت میکنه، میگه تو اونا ما راه چاره داریم یا داشتیم یا دیدیم، خب ولی تو این قانون اساسی که دولت فدرال به ما پیشنهاد کرده، خب ما اصلا راه چاره نداریم. این قدرت رو دستش بگیره دیگه مشکله از دستش از چنگش در آوردن. حالا همیلتون میاد شروع میکنه جواب دادن، میگه in the first place there is not a syllable in the plan under consideration which directly empowers the national courts to construe the laws according to the spirit of the Constitution, or which gives them any greater latitude in this respect than may be claimed by the courts of every state.
I admit, however, that the Constitution ought to be the standard of construction for the laws, and that wherever there is an evident opposition, the laws ought to give place to the Constitution. میگه اولا ما هیچ جا نیومدیم بگیم که روح این قانون اساسی، روح جوی و اجتماعی و فرهنگیه که دیکته باید بکنه. هیچ جا توی این قانون اساسی ما همچین حرفی نزدیم. شما اومدید از خودتون حرف در آوردید. به علاوه باید ما دیگه اینو قبول بکنیم که حرف آخر رو قانون اساسی میزنه. همه قوانین دیگه خب یه درجه 2 درجه پایین تر از این قانون اساسی هم. پس ما باید قانون اساسی رو مد نظر نگه داریم. و ادامه میده but this doctrine is not deducible from any circumstance peculiar to the plan of the convention but from the general theory of a limited constitution. And as far as it is true, it is equally applicable to most, if not all, the state governments. There can be no objection, therefore, on this account, to the federal judicature, which will not be against the local judicatures in general, and which will not serve to condemn every constitution that attempts to set bounds to the legislative direction. که این فرمولی هم که ما به شما دادیم یه فرمولیه که همه جاهایی که یه قانون اساسی درست حسابی میخوان به کار بذارن از این فرمول استفاده میکنن. خب حالا ادامه میدیم در قسمت‌های بعدی.